چگونه کودک خود را تنها بخوابانیم؟ تنها خوابیدن کودک نوپا به تلاش زیادی نیاز داره. اگر کودک نوپای شما از تنها خوابیدن امتناع میکنه و شما از سنین پایین برای ایجاد این عادت تلاش نکرده باشید، منجر به مقابله یا لجبازی کودک در سنین بالاتر خواهد شد. هر کودکی در زمان خواب ممکنه برای احساس آرامش و امنیت از والدین اشیایی مثل پتو، بالشت یا اسباب بازی مورد علاقه خودش رو درخواست کنه. بعضی از کودکان هم ممکنه ترجیح بدن که والدینشون در کنار اونها باشن. البته در دوره نوزادی این درخواست کودک ممکنه جذاب و دوست داشتنی به نظر برسه، اما با رشد کودک و در سنین بالاتر این درخواست موجب بروز مشکلاتی در شرایط خاص میشه، مثل عدم حضور شما یا فقدان شما در صورت مسافرت. در نتیجه کودک ممکنه در این شرایط نتونه به تنهایی بخوابه یا بدخلق بشه. بنابراین بسیار مهمه که به کودک خودتون آموزش بدید که تنها بخوابه. چرا باید کودکان رو به تنهایی بخوابونید؟ کودک در ماه‌های اول زندگی به شدت به والدین خودش وابسته است، بنابراین ضروریه که در کنار شما بخوابه. اما با افزایش سن، کودک باید به تنهایی بخوابه. در دوره نوزادی اگر کودک نیمه شب در گهوارش بیدار بشه، همیشه والدین در کنار اون هستن. در آغوش گرفتن اون باعث میشه دوباره به خواب بره. اما این کار رو نمیتونید همیشه و وقتی فرزندتون بزرگ شده انجام بدید. اگر والدین همیشه در کنار کودک باشن، میتونه بعداً برای اونها دردسرساز و حتی برای کودک مشکل ساز بشه. عزت نفس و خود ارزشمندی ریشه در واقعیت احساس استقلال و اعتماد به نفس در فرد داره. یادگیری مراقبت از خود میتونه به کودک کمک کنه تا این تمایلات رو از اوایل زندگی خودش شکل بده. با بزرگ شدن کودک زمانهایی پیش میاد که اون در اردوی مدرسه، خوابیدن در خونه اقوام و غیره تنها باشه. این رویدادها برای رشد همه جانبه کودک ضروریه و وابستگی به والدین میتونه مانعی در این زمینه باشه. والدین ممکنه بخوان بعد از یک روز کاری و دور بودن از فرزند در کنار اونها بخوابن، اما این کار اشتباهه و بهتره قبل از خواب اوقات خوشی رو با کودک سپری کنن و به محض اینکه موقع خواب فرا رسید از برنامه طراحی شده پیروی کنن. ترس از تاریکی، هیولاهای خیالی یا دوستان مشکلات شایعی هستن که باعث میشه کودکان بخوان در کنار والدین بخوابن تا مطمئن بشن که ایمن هستن. اگرچه کودکان به مرور زمان بر این ترس‌ها غلبه میکنن، اما هیچ اشکالی نداره که اونها رو تشویق کنیم که این ترس‌ها رو از اوایل زندگی رها کنن. کودک شما در چه سنی باید تنها بخوابه؟ تنها خوابیدن کودک در سن مناسب مهمه. اگر این کار رو خیلی زود انجام بدید میتونه باعث اضطراب جدایی یا احساس جدایی در کودک بشه. اگر در سنین بالاتر انجام بدید از بین بردن این وابستگی بسیار دشواره. بنابراین برای جلوگیری از مشکلات تنها خوابیدن کودک باید در زمان مناسب و سن مناسب انجام بشه. بهترین زمان برای جدا کردن اتاق خواب کودک سن 18 ماهگی تا 2 سالگیه. چرا که در این زمان خطر سندرم مرگ ناگهانی کاهش پیدا کرده، دلبستگی کودک شکل گرفته و میزان وابستگی کودک کم شده. بسیاری از متخصصین بر این باورند که جدا کردن اتاق کودک قبل از 6 ماهگی ممنوعه و بعد از 3 سالگی هم با توجه به وابستگی کودک جدا کردن اتاق دشواره. جدا کردن اتاق خواب کودک باید به تدریج و مرحله به مرحله انجام بشه و ممکنه چندین ماه طول بکشه تا اون بتونه خودش به خواب بره. تصمیم برای انتقال کودک به خارج از اتاق خواب والدین در واقع بیشتر وابسته به طرز تفکر شماست. اگر تصمیم نهایی خودتون رو گرفتید و آماده هستید تا کودک رو جابجا کنید، چند نکته مهم رو در نظر داشته باشید. ابتدا با پزشک اطفال مشورت کنید تا مطمئن بشید که کودک به خوبی رشد میکنه و نیازی به شیر دادن در نیمه شب نداره. نشانه دیگر اینه که کودک بتونه از شکم به پشت بغلطه. همچنین اگر کودک میتونه 6 ساعت یا بیشتر بخوابه، زمان خوبیه که اون رو به اتاق خودش منتقل کنه. نکات مفیدی که میتونه به عنوان نقطه شروع عمل کنه تا کودک شما به تنهایی بخوابه و به تدریج به یک عادت مادام العمر تبدیل بشه بدین شرحه. 1. تزیین اتاق خواب کودک. با آوردن بعضی از وسایل مورد علاقه کودک نوپا به اتاق جدید شروع کنید، مثل حیوانات عروسکی یا اسباب بازی‌ها. به کودک اجازه بدید دکوراسیون جدید اتاق رو انتخاب کنه. لازم نیست همه موارد رو به اون بسپارید. با گزینه‌هایی مثل انتخاب بین 2 شی یا رنگ، اون رو در این فرآیند شرکت بدید. درگیر کردن کودک در فرآیند تغییر باعث میشه ترس کمتری از جابجایی داشته باشه و به اون احساس کنترل بر موقعیت رو میده. 2. بازی با کودک. پیشنهاد میشه برای ایجاد ارتباط مثبت با اتاقی که کودک قرار است در اون بخوابه، در طول روز و در زمان بیداری در حالی که روی زمین نشستید با کودک در این اتاق بازی کنید. بازی‌هایی رو انجام بدید که با ایفای نقش همراهه.
و کودک نقش کودکی رو داشته باشه که خودش به تنهایی در اتاقش میخوابه. برای کودک بازی و ماجراهایی رو تعریف کنید که در اون قهرمان قصه با شجاعت خودش به تنهایی در رخت خوابش میخوابه. از تخت کودک برای زمان بازی استفاده نکنید، چرا که هدف شما انتقال این پیام به کودکی که تخت برای خوابیدنه، نه بازی کردن. 3. شروع تدریجی. با کودک درباره تنها خوابیدن حرف بزنید. کتاب داستان‌های با محتوای جدا کردن اتاق خواب مثل خوابت نمیبره خرس کوچولو و خوش بخوابی خرس کوچولو بخونید یا شعر و لالایی بخونید. بیان خاطرات شیرین و احساسات خوبی مثل احساس بزرگ شدن به خاطر این اتفاق از دوران کودکی خودتون زمینه پذیرش این موضوع را در کودک بالا میبره. به کودک بگید در زمان کودکی شما هم همین شرایط رو داشتید و جدا از پدر مادر خودتون میخوابیدید. فرزندانتون رو به صورت ناگهانی تنها نخوابونید. مرحله به مرحله شروع کنید. 1 یا 2 روز در هفته رو تعیین کنید که اون تنها بخوابه. ببینید چه واکنشی نشون میده. اگر کودک به مرور زمان عادت کرد تا به تنهایی بخوابه، میتونید تعداد روزها رو افزایش بدید. به زودی از این ایده که خودش به رخت خواب میره خوشش میاد و ترجیح میده تنها بخوابه. تغییرات رو به صورت تدریجی انجام بدید. به عنوان مثال اگر کودک شما در گهواره و در اتاق شما میخوابه، به جای اینکه بلافاصله در تخت خواب جدید بخوابونیدش، از اون بخواید که در همون گهواره اما در اتاق جدید بخوابه. یا اگر در اتاق شما فضای کافی برای تخت خواب جدید وجود داره، قبل از انتقال اون به اتاق جدید کودک رو وادار کنید چند روز در اون بخوابه. 4. انجام مراسم قبل از خواب. سعی کنید مراسمی رو در نظر بگیرید که کودک و شما باید قبل از خواب انجام بدید. این مراسم میتونن شامل مسواک زدن، تعویض لباس خواب، روشن کردن چراغ خواب، خوندن کتاب لالایی، شب بخیر گفتن، لبخند زدن و از اتاق خارج شدن شما باشه. توجه داشته باشید هنگامی که کودک رو در تختش میخوابونید، کنار اون و یا در تخت خوابش دراز نکشید، بلکه کنار تخت اون بنشینید و با گفتن قصه به اون کمک کنید تا بخوابه. به زودی اون به این مراسم عادت میکنه و تنها میخوابه. 5. حضور خودتون رو نشون بدید. اگر فرزندتون بیش از حد به شما وابسته است، اون رو نادیده نگیرید. بعضی از کودکان با لباس یا پتوی مخصوص والدین خودشون احساس آرامش و امنیت میکنن. بنابراین میتونید پتو یا ژاکت خودتون رو در هنگام خواب به اون بدید. هرگز در هنگام خوابوندن کودک مو یا قسمتی از بدن مثل دست خودتون رو در اختیار اون قرار ندید، بلکه به جای اون عروسک یا اسباب بازی‌های بی خطر مورد علاقه‌اش رو به اون بدید. 6. ثابت قدم باشید. چنانچه کودک تا صبح چند بار از خواب بیدار شد و با گریه به اتاق شما برگشت و از شما خواست در اتاقش بخوابید، صبور باشید و اون رو با نوازش و آرامش به اتاقش هدایت کنید و تا زمان خوابیدن دوباره کودک کنار اون بمونید. ممکنه همیشه امکان پذیر نباشه، اما مراقب باشید که تحت تاثیر قرار نگیرید و در اتاق اون نخوابید. در صورت لزوم چند دقیقه کنار در اتاقش بایستید تا بخوابه. به عواطف و احساسات اون اهمیت بدین. از اون بپرسید چرا ناراحته و به اون کمک کنید تا بتونه بدون گریه و ناراحتی اهمیت جدا خوابیدن رو درک کنه. به عنوان مثال میتونید به اون بگید من میفهمم که تو ناراحتی، اما باید بدونی که ما عاشق تو هستیم و تو دیگه بزرگ شدی، ما همیشه کنار تو هستیم. انتظار مقاومت رو از جانب کودک داشته باشید، اما ثابت قدم بمونید. ممکنه کودک در ابتدا مقاومت نشون بده. اعتراض‌ها معمولاً در چند شب اول بسیار زیاد خواهد بود که این امری طبیعیه. اگر شما بر سر الگوهای خودتون ثابت قدم باقی بمونید، رفته رفته اثر اون رو خواهید دید. 7. تشویق و جشن گرفتن. در نهایت وقتی کودک شما یک شب رو به تنهایی با موفقیت به خواب بره، به اون بگید به تو افتخار میکنم. یک میان وعده یا یک وعده صبحانه مخصوص به اون بدید. این کار میتونه انگیزه کودک رو بیشتر کنه تا دوباره اون کار رو انجام بده، تا زمانی که به یک عادت تبدیل بشه. همچنین میتونید به اون بگید تو خیلی شجاع هستی تا دوباره تنها بخوابه و به خودش افتخار کنه. با استفاده از جدول، استیکر، دادن جایزه و تشویق، انگیزه کودک رو برای خوابیدن در اتاق خودش تقویت کنید. 8. عواملی که موجب حواس‌پرتی کودک میشن رو دور از دسترس کودک قرار بدید. وجود دستگاه‌های الکترونیکی میتونه در خواب کودک اختلال ایجاد کنه. دقت کنید که محدودیت زمانی برای بازی با گوشی یا تماشای تلویزیون رو در نظر بگیرید. همچنین هیچ دستگاه یا وسیله الکترونیکی رو در اتاق خواب فرزندتون نگه ندارید. به علاوه حیوانات خانگی رو خارج از اتاق کودک نگه دارید. حیوانات ممکنه با ایجاد صدا یا تلاش برای باز کردن در خواب کودک رو مختل کنن.
اگر کودک از تاریکی میترسه به هیچ عنوان مسخرش نکنید. با کودک و با سایه ها بازی کنید. داستان‌های مرتبط با این موضوع برای کودک تعریف کنید، مثل داستان تاریکی ترس نداره، تا با شخصیت داستان احساس همدردی کنه. 9. از کاربرد خواب به عنوان تهدید خودداری کنید. برخی از والدین ممکنه وقتی کودک کار اشتباهی انجام میده از خواب به عنوان روشی برای تنبیه کودک استفاده کنن. این موضوع رابطه بدی با مفهوم خواب داره و میتونه باعث بروز مشکلات دیگه‌ای مثل بیخوابی در اوایل زندگی بشه. 10. در اتاق خواب کودک به صورت جدا بخوابید. اگر در ابتدا انتقال کودک به اتاق خواب خودش خیلی دشوار به نظر میرسه، هیچ اشکالی نداره که مدتی در اتاق اون بخوابید. اگر میخواید این کار رو انجام بدید، بهتره اون رو در تخت خودش بخوابونید و خودتون روی زمین اتاق اون بخوابید. این جدایی فیزیکی میتونه اولین مانع رو بشکنه و بعداً همه چیز رو آسان‌تر کنه. اکثر مادران ترجیح میدن چند شب این کار رو انجام بدن. بعدش با استفاده از دوربین مانیتوردار یا پیجر تصویری اتاق کودک رو چک کنن و کودک رو از هر نقطه‌ای از خونه ببینن و صدای اون رو بشنون. صبور باشید و هرگز دلسرد نشید. به کودک خودتون فرصت بدید تا یاد بگیره فضای خواب جدید خودش رو دوست داشته باشه و از اثرات جدا کردن اتاق بهره مند بشه. مهمترین و مفیدترین اثر این کار تقویت حس استقلال در کودکه. با این روش کودک احساس میکنه فضای شخصی و مخصوص به خودش رو داره و میتونه خودش مستقلاً در اتاق خودش بخوابه. جدا کردن اتاق خواب کودک سبب میشه که اعتماد کودک نسبت به والدین بیشتر بشه و کودکان حتی زمانی که والدین در کنار اون نیستن احساس امنیت کنه. جدا خوابیدن کودکان به اجتماعی شدن اونها کمک میکنه، پس هرچه زودتر این عادت رو در فرزندتون ایجاد کنید. توجه داشته باشید، چنانچه در منزل شما فضای مناسب جهت اتاق کودک وجود نداره، میتونید در اتاق خواب خودتون به وسیله پرده یا دیوار پیش ساخته فضای مناسب برای خواب کودک رو فراهم کنید. در نهایت بهتره قبل از به دنیا اومدن خواهر یا برادر جدید کودک نوپا رو به اتاق خودش منتقل کرده باشید تا از احساس حسادت کودک نوپا به نوزاد جلوگیری بشه.